تا حالا شده توی یه گروه خانوادگی، گروه همکارا توی تلگرام مثلا، یه استیکری، یه مسیجی بفرستین که نباید میفرستین و نمیتونین هم پاکش بکنین؟ یا مثلا شده حرفی به یکی بزنین که بعدش پشیمون بشین بگین ای وای چه غلطی کردم این حرفو به این یارو زدم؟ امروز میخوایم در مورد همچین موضوعی اما در امنیت شبکه صحبت کنیم. پس تا آخر این برنامه با من همراه باشید. دوستان عزیز سلام، خیلی خوش اومدیم به کانال گارد ویژه. با قسمتی در خدمتتون هستم. امروز میخوایم در مورد یک موضوعی صحبت بکنیم که شاید دغدغه اصلی برنامه نویسان و شرکتاییه که برنامه تولید میکنن، اپلیکیشن میدن بیرون و همیشه یک استرسی دارن که اگر اپلیکیشن اومد بیرون فرداش قراره چه اتفاقی پیش بیاد. چرا همچین فکری رو میکنن؟ چون ما با مفهومی آشنا هستیم به اسم زیرو دی اتک. انقدر اتاق شلوغه، دقیقا تا کادر همه چی اوکی و اینجا فکر میکنین تمیزه، ولی از پشت اون کادر دنیای وحشتناکیه. برگردیم به برنامه. مفهومی داریم به اسم زیرو دی اتک. یعنی چی؟ یعنی وقتی که یک برنامه میاد بیرون، یک کدی زده میشه، یه اپلیکیشنی ریلیز میشه، ممکنه نقصایی داشته باشه که اون تولید کننده هنوز بهش فکر نکرده و اینجاست که اون هکر متوجه میشه و شروع میکنه از اون آسیب پذیری یا نقص استفاده کردن. نقص بهتره. چرا؟ چون وقتی که یک نقصی توی کد باشه ازش استفاده بکنن میشه همون زیرو دی اتک. وقتی که متوجه بشن براش یک پچی رو تولید بکنم که شما باید آپدیتش بکنین، استفاده بکنین، میشه آسیب پذیری. پس فرق نقص با آسیب پذیری تو اینه که آسیب پذیری همون نقصه که براش یک پچی رو درست کردن و یه جوری میشه گفتش که در بازار پخشش کردن. اما همیشه سواله که حتی برای خودم موقعی می‌خواستم امنیت رو بخونم که چرا زیرو دی اتک. اینو باید بگم که یک جورایی میشه گفتش که این یک بازی با کلمات، یه جور مفهوم انتزاعیه که شما هیچ فرصتی ندارین برای اینکه بخواین اون برنامه‌ای که یه جورایی میشه گفت ریلیزش کردین و ادیتش بکنین، درست بکنین. اکثرا موقعی که کارهای کدنویسی رو تموم میکنن، خب 90% مواقع اینطوریه که دید امنیتی ندارن. ممکنه یک حفره‌ای در بین اون کدها پیش بیاد که اون هکر میتونه از اون کد استفاده بکنه و وای به روزی که بتونه این کد رو زودتر از اون پچ امنیتی پیدا بکنه. پیش خودتون فکر بکنین که قبل از اینکه شما بخواید در خونه رو ببندین، کسی وارد خونه‌تون بشه و بعدا میخواین در رو قفل بکنین، دیگه فایده نداره. اون شخص که نباید تو باشه توه. فرآیند شناسایی آسیب پذیری زیرو دی اتک دو تا مدل داره. یکی این که ما بخوایم پیدا بکنیم آسیب پذیری ها رو قبل از اینکه هکر بخواد پیدا بکنه، که بهتون میگم چه جوریه. یکی بخوایم در مورد پچ منیجمنت ها صحبت بکنیم. قسمت اول اینطوریه که ما چجوری میتونیم قبل از اینکه هکر پیدا بکنیم. خب سه تا راه حل خیلی راحت داره. یکیش اینه که ما بخوایم از تست نفوذ استفاده بکنیم، تست آسیب پذیری ها استفاده بکنیم، برنامه‌مون رو ببریم تحت فشار، ببینیم که چه آسیب پذیری‌هایی ممکنه داشته باشه، چه حفره‌هایی داشته باشه که ما قبلا ندیدیم. یعنی که ریسرچ بکنیم با یک سری تیم تحقیقاتی که بدونن هر کد و هر سیستم چه آسیب پذیری داره، برنامه ما رو کامل مورد مطالعه قرار بدن تا بتونن آسیباشو پیدا بکنن. و قسمت سوم که شاید خیلی از کسانی که دارن این برنامه‌ها رو می‌بینن علاقه‌مند دارن، باگ بانتی هست. باگ بانتی چی هست؟ یعنی که میگن آقا ما یه همچین برنامه‌ای رو مثلا دادیم بیرون، کسانی که علاقه‌مند هستن به حوزه امنیت بیان حفره‌هاش شناسایی بکنن، آسیب پذیریاشو معرفی بکنن و از ما پاداش بگیرن. این یک حالت سودم داره برای اون شرکت. چرا؟ چون دیگه اون بخش امنیتی رو حذف کرده، سپرده دست مردمی که علاقمند به دنیای هم امنیت و هک هستن و ممکنه که هکرهای کلاسفیدی هم توشون باشه. خب بهتر که به اونا پاداش بدن و اونا مورد آزمایش قرار بدن این اپلیکیشن یا اون کدی رو که حالا به هر صورتی در اومده و پخشش کردن و خیلی راحت بخوان از این حفره‌ها و نتایج استفاده بکنن برای اینکه بخوان اون پچی که در قسمت بعدی اشاره میکنیم رو
تولید بکنن و عرضه کنن. در بخش دوم هم که گفتم پچ منیجمنت ها هستن. یعنی چی؟ یعنی وقتی شما یه اپلیکیشنی رو به صورت عموم ریلیز میکنی، همون اول باید دنبال پچاش باشید. یعنی برین دنبال این که حفره هاش چی هستن، پچاشون رو پیدا بکنیم و شروع کنیم برای عموم ارسال کردن که نصب بکنن، آسیب بیشتری به برنامه وارد نشه. یکی از مهمترین کارها اینه که اگه مثلا برای یک قسمت اپلیکیشن یک وسیلی رو فکر می‌کنین که خوب مناسب هست، همون موقع ریلیز کنین که همه مردم بتونن استفاده کنن، انتشار بدین برای عموم. نذارید کامل مثلا اپلیکیشن رو نگاه بکنید کل این بانتی ها تست بکنن یهو بخواید یه پچ بدین. نه، میتونه برای اپلیکیشنتون 10 تا پچ جداگونه انتشار پیدا بکنه، ارائه بشه، ولی مهم اینه که هر موقع که هر کدوم پیدا کردین پخشش کنین. ما ابزارهایی داریم برای شبیه سازی حملات زیرو دی. سه تاشون از بهترینا هستن که بهتون الان میگم. اولیش چیه؟ قطعا میدونید، کسانی که تو حوزه امنیت هستن میدونن که ما یک زمین بزرگ بازی داریم و اونم چیزی نیست به جز متاسپلویت فریمورک که شما میتونید دقیقاً تمامی حملات زیرو دی رو تو اونجا پیدا بکنین، استفاده بکنین، تست بکنین و بیشتر باهاش آشنا بشین. مورد دوم CVE دیتابیس هستش که از این پایگاه داده آسیب پذیری برای بررسی آسیب پذیری‌های جدید و همینطور یه جوری میشه گفت مطمئن شدن از پچ هایی که قدیم استفاده کردن میتونید استفاده بکنید. و قسمت سوم اکسپلوت دیتابیس هست یا اکسپلوت دی بیه که پایگاه داده ای از اکسپلوت هاست که به صورت زیرو دی منتشر میشه و میتونه حملات رو شبیه سازی بکنه و برای تست سیستم ها به شدت مفیده. حالا ما چجوری میتونیم از زیرو دی اتک در امان باشیم و در مقابلش دفاع بکنیم؟ دو تا راه حل داره به صورت عموم که خودم هم یه راه حلی دارم برای چیزی که خودم استفاده میکنم. فکر میکنم راه حل سوم از همشون بهتر باشه. راه حل اول چیه؟ استفاده از فایروال IDS و IPS. میان چیکار میکنن؟ میان پیدا میکنن تمامی این مسیرها و حفره هایی که ممکنه که هکر از اونها استفاده بکنه. به صورت عمومی یک سری از حملاتی که برای زیرو دی ها انجام میشه توسط باج افزار هاست. باج افزارها رو فایروال ها میتونن پیدا بکنن. در نتیجه یک جورایی میشه گفتش که ممکنه شما در مقابل این حملات در امان باشید. مورد دوم اینه که بخوایم از اند یوزر ها، اند پوینت ها شروع کنیم مراقبت کردن. اولین حمله ای که سراغ یوزرها، کاربرها میاد همون نفراتی هستن که در بخش آخر همون اند پوینت ها هستن دارن استفاده میکنن. حالا ما چجوری میتونیم از این اند پوینت ها مراقبت کنیم؟ با EDR. میام EDR رو نصب میکنیم که ضد آنتی ویروس، ضد باج افزاره، اونها رو آپدیت میکنیم. چرا؟ چون که ممکنه بخواد درصدی از حملات رو جلوشون رو بگیره و به ما یک آلارم بده. اما راه حل سوم که من فکر می‌کنم خیلی بهتره، اصلا نیازی هم به این کارا نداره، اینه که وقتی یک برنامه، یک اپلیکیشنی وارد بازار میشه یه چند ماهی صبر بکنیم، بذاریم اول آب بندیاشو انجام بده، تستاشو انجام بده و بعد از اینکه پچ‌هاش ریلیز شد، تولید شد، انتشار پیدا کرد، تازه ما شروع کنیم از اون نرم افزار استفاده کردن. مثلا من یادمه ویندوز 11 رو 7 ماه خیلی دیرتر از اون چیزی که وارد بازار شد استفاده کردم. چرا؟ چون که فکر میکردم که حتما یک باگی داره، منتظر بودم که پچاش انتشار پیدا بکنه و بعد از اون شروع کنم استفاده کردن، یعنی مطمئن بشم که تمامی اتفاقاتی که لازمه برای اون زیرو دی اتک انجام شده باشه و بعد از اون من تازه شروع کنم استفاده کردن. اما باز اینم 100% نیست. شما اینو فکر کن، یه اپلیکیشنی یه نقصی داره و هکر از اون استفاده میکنه. تا موقعی که هکرهای بعدی نیان از اون استفاده نکنن، داد و بیداد نکنن، اون هکر اون تو مونده. و اگر شرکت خوش شانس باشه، بر فرض احتمال بخواد اونو زودتر از هکرها پیدا بکنه، باز حواسش نیستش که یک هکر اون تو مونده. اون برای خودش پچو میذاره، دیوار سوراخ شدهشو میپوشونه، ولی باز یادش رفته که یک هکر داخل خونه است و بی سر صدا داره از تمامی دیتابیس ها استفاده میکنه.
حالا ما میایم از یک برنامه اپلیکیشن این چیزی استفاده میکنیم و اصلا حواسمون هم نیست و کاری هم نداریم به اینکه زیرو دی اتکی هم وجود داره. چجوری متوجه میشیم که دچار این حملات شدیم؟ یک، اینم باز دو راه حل داره برای متوجه شدن. اولیش اینه که یه آنومالی توی سیستم پیش میاد، یعنی سیستم اونطوری که مثل همیشه کار میکرده کار نمیکنه، ممکنه فضاش کمتر شده باشه، پروسس سی پی یو هاش رفته باشه بالا و خیلی اتفاقات دیگه مثل کند شدن و قطع اینترنت و خیلی اتفاقات دیگه که قطعا باهاش آشنا هستید. مورد دوم چیه؟ مورد دوم اینه که ما بخوایم از سیم سکیوریتی ها استفاده بکنیم. سیم سکیوریتی ها که تو همون SOC ازشون استفاده میشه کاملا قابلیت اینو دارن که بخوام کل شبکه رو مورد بررسی و آنالیز قرار بدن و به صورت 24 ساعته مانیتورینگ انجام بدن که هر موقع یک اتفاق خاصی توی شبکه افتاد تشخیص بدن و بخوان جلوی اون یه تیکه رو بگیرن که احتمالاً همون حملات زیرو دی هستش. حملات زیرو دی از اونجایی که حملات ناشناخته‌ای هستن و دقیقا نمیدونی قراره چه اتفاقی بیفته و هکر از اون آسیب پذیری و نقص چجوری میخواد بر علیه ما استفاده کنه، معمولا یکی از مهمترین و خطرناکترین حملات هستن و دلیل همونی که گفتم پیش زمینه در رابطه با دفاعش نداریم. یعنی بعد همینطوری هی ضربه بخوریم تا اینکه یکی بیاد بهمون یه پچ بده یا راه امنیتیشو پیدا بکنه و بخواد ما رو از زیر حملات نجات بده. استفاده از برنامه‌های شبیه سازی، مدیریت صحیح وصله ها و همین استفاده از تکنیک هایی که بهتون گفتم خیلی میتونه کمک بکنه برای شرکت ها، سازمان ها و حتی یوزرهای مثل ما که در خونه داریم از یک سری از اپلیکیشن ها استفاده میکنیم تا بخوایم این حملات رو در حد زیادی کاهش بدیم. و این نکته رو یادتون باشه که شما فکر نکنین چون یک یوزر خونگی هستین دچار این حملات نمیشین. اتفاقا شما اولین نفراتی هستین که مثل یک سرباز در بازی شطرنج اولین نفراتی هستین که تحت فشار و مورد حملات هکرها قرار میگیرید. خب دوستان عزیز، خیلی ممنونم که تا اینجا برنامه با من همراه بودین. امروز در مورد حملات زیرو دی با هم صحبت کردیم، باشون آشنا شدیم، راهکار دفاعی و شبیه سازیشون رو با هم دیگه صحبت کردیم. امیدوارم که از این برنامه خوشتون اومده باشه. اگر تجربه‌ای دارین حتما در قسمت کامنت ها با همون در میون بذارین، میخونیم همه رو و اگر جالب باشه در برنامه‌های بعدی با دیگران به اشتراک میذاریم. مراقب خودتون باشین تا برنامه بعد خوبی کنید و خوب بمونید. قربان شما.